بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. دوستان عزيز و گران قدر، السلام عليكم و رحمة الله و بركاته. دوستان عزيز، موضوع امشب برنامه 1400 سال موضوع خطرناکی هست که در قرآن عظیم الشان و در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم این عمل عمل بسیار زشت گفته شده است. در آیات قرآن عظیم الشان می خوانیم که الله سبحانه و تعالی بیان می کنه که قوم لوط کسایی بودند که همجنسگرایی می کردند. الله سبحانه و تعالی اونا را سخت‌ترین عذاب برشان مقرر کرد، از آسمان بالای از اونا سنگ ریخت، باران سنگ بالای از اونا شد که بالاخره اونا هلاک شدن. در قرآن عظیم الشان در مورد همجنسگرایی بسیار جدی بدگویی شده و کسانی که به این عمل زشت مبتلا هستن اینا را در حقیقت پیروای شیطان دانسته هست. شیطان میخواهد که انسانها به عوض ازدواج مشروع، به عوض آنچه که در قرآن و سنت برشان مشروعیت داده شده است، تا انسان ازدواج بکنه و نسل بشر دوام پیدا بکنه. شیطان میخواهد که انسانها را به همجنسگرایی مبتلا بکنه و بالاخره این انسانهای همجنسگرا ازدواج نمی کنند، زندگی نرمال نمی داشته باشند، بلکه با اونمو شهوت و شهوترانی بالاخره خود از چوکات انسانیت دور کرده و سبب از این میشه که نسل بشر قطع میشه. دوستان عزیز، موضوع امشب ما موضوع همجنسگرایی هست. همجنسگرایی از دیدگاه اسلام یک عمل زشت و پلید می باشه، ولیکن دشمنای اسلام و شیطانهای انسانی و شیطانهای جنی، شیطان دو قسم است. یکی شیطانهای انسانی هست، ما و شما در قرآن می خوانیم که قل اعوذ برب الناس، ملک الناس، اله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. پس او شیطانایی که وسوسه میکنن، فکر انسان خراب میکنن، انسان به گمراهی ها میکشن، دو قسم شیطان ها هستن. یکی شیطان های انسانی هستن و یکی هم شیطان های جنی هستن. شیطان های جنی از داخل انسان وسوسه میکنه، میخواد که این انسان تکه و تکه و نابود و برباد بکنه، در دنیا به مرضهای بسیار خطرناک اینا را مبتلا بکنه و در آخرت هم میخواد که اینا را ذلیل بسازه. از این خاطر شیطانهای جنی برای نابودی انسانها، بنابودی اولاد آدم و حوا از اول کمر بستن و خالق متعال در قرآن عظیم الشان برای ما و شما خبر دادن. و شیطان های انسانی هم میخواین که اونمو پروژه های شیطان های جنی را اونا ادامه بدن. به این خاطر زیادتر کوشش میکنن که جوانا را به طرف همجنسگرایی تشویق بکنن. در پالوی ازی که این شیطان های انسانی، ای کسایی که بیدین هستن، ای کارا را میکنن، حتی بسیاری از پیروان ادیان مثل کشیش ها اینا هم کار شیطان شروع کردن و بعضی اوقات اینمی عمل خبیث سده که الله سبحانه و تعالی این بسیار عمل زشت خوانده و عمل بد گفته و کسایی که به این مرض مبتلا هستن، حتی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اونا را لعنت گفته. و لعنت چی است؟ یعنی که اینا از رحمت الله ترد میشن اگر اینا توبه نکنن، استغفار نکنن، به بارگاه الله رجوع نکنن، بالاخره اینا مورد لعنت الله قرار میگیرن. بعضی کسا هستن به نام بعضی از آوازخوانا هستن و بعضی اشخاص هستن که در این مجالس میشینن و بر از اینا خواندن میکنن و حتی اینا را تشویق میکنن و میخواین که این فحشا و منکرات چی باشه؟ بر مردم عام شوه. و بسیاری از آوازخوانایی هستن که با اونمو خباثت، با اونمو پستی، با اونمو بیدینی، حتی خودم میگه که من مسلمان دیندار هستم، لکن میخواین که اینمی فحشا و منکر در بین مردم رواج بسازن، باز از طریق خواندنها و ترا در این مردمای بدجنس و انسانهای
بدکاره را توصیف میکنند و در آواز و آوازخانی خود بر از اینا شعر میگویند. لعنت الله بالای او شاعری که این قسم شعر میگه و لعنت الله هست بالای او آوازخانی که این قسم موسیقی را یا این قسم اشعار را با ساز و ایگپا میخوانه و لعنت الله بالای کسایی هست که در مجلس ازی میشینند و او را تشویق میکنند و لعنت الله هست بالای کسایی که از تو مجالس سرپرستی میکنند و این مجالس اینا را تشویق میکنند و لعنت الله هست بالای کسانی که برای تو مجالس پول مصرف میکنند و پول خود در ایران مصرف میکنند. پس در هر صورت هر قدمی که کسی در همجنسگرایی میگذاره این در حقیقت شامل لعنت الله میشه. پس انسانهایی که در این کارها و در این اعمال مبتلا هستند زود توبه بکنند، زود به بارگاه الهی رجوع بکنند و همیشه باید به الله سجده بکنند و سر خود و پیشانی خود در خاک بگذارند، به الله توبه بکنند که پروردگارا ما اشتباه کردیم، ما غلط کردیم، ما نمیفهمیدیم و امروز مراجعه کردیم و بخصوص ماه مبارک رمضان فرصت است برای هر کسی که بخواید به بارگاه الله مراجعه بکنه. خب دوستای عزیز، جوانای محترم، اگر شما کدام سوال در این راستا داشته باشین ما در خدمت شما هستم. به نام خداوند بخشنده بخشایشگر، امروز همجنسگرایی به نحوی غیر مستقیم حتی در افغانستان هم تبلیغ میشه و در امریکا که ما هم میبینیم یک حقیقت شده، یک حقیقت قانونی هم شده و مشکل ندارن با اونا. ما سوال ما ای است که چرا مردم روی میاره به همجنسگرایی در حالی که نتیجهش میفهمه که چی هست. آمریکا جایی که ما از اگستا سوال کردم گفتم چرا اونجا اینطور یک قانون وضع میشه و همه قبول میکنن، میگه همجنسگرایی در آمریکا یک حقیقت بوده، یک وجود داشته عملا. اینا خواستن تا از نتایج مخرب از این مشکلات حقوقی که بعداً بار میاره از این جلوگیری کنن، مجبور شدن که یک قانونی را وضع بکنن تا به حقوق از این همجنسگرا هم مثلا فکر رسیدگی شوه و مشکلات حقوقشان حل شوه. تشکر میکنم از برادر محترم. دوستای عزیز، جواب سوال برادر ما را که میگن که در امریکا همجنسگرایی شکل قانونی برای خود گرفته، درباره از این بعد از یک وقفه کوتاه پاسخ برادر ما را خواهد گفتیم. با ما باشیم. دوستان عزیز و اگران قدر برنامه 1400 سال، بازم خوشحال هستیم بعد از وقفه در خدمت شما دوستا قرار داریم. دوستان عزیز، موضوع برنامه امروزی ما همجنسگرایی است، عمل قوم لوط، عملی که در قرآن و سنت بسیار زشت گفته شده ولی متاسفانه امروز در کشورهای اروپایی و امریکایی فعلا ای روز بروز ترویج میشه و حتی شکل قانونی را بر خود میگیره. برادر محترم، ما سوال شاد این بود که امروز در اروپا و امریکا ای یک حقیقت است و به خاطر این حقیقت اینا چی میسازن؟ اینا ایرا قانونی میسازن. خب شراب خوردن هم یک حقیقت است در اونجا، زنا کردن هم یک حقیقت است، بسیار زنا میکنن. بالاخره مخدرات هم امروز یک حقیقت است، امروز چقدر زمین ها مواد مخدر کاشته میشه. یعنی هر گناه اگر تعدادش زیاد شد و مردم او رو یک تعداد مردم او رو قبول کردن، ما بخیزیم او رو قانونی بسازیم، زمین های مخدرات هم بخیزن قانونی بسازن، زنا را هم قانونی بسازن، شراب هم قانونی بسازن، حتی رودا گردگک های تفلا را قطع میکنن، امی تجارت یا بزنس یا مثلا مافیایی که تفلا را میکشن و اعضای بدن از اینا را گردایشان را میبرن برای یک بزنسمن نصب میکنن، این هم به یک حقیقت مبدل شده. لکن هر جریمه و جرم اگر این حقیقت پیدا بکنه، حقیقت چی مانه یا یک واقعیت چی مانه که واقع هست؟ بله امروز ما میبینیم بسیار مجرم ها هستن، دزد ها زیاد هستن، کیسه برا زیاد هستن. اگر این قانون باشه، این قسم قانون بسازه که اگر یک در یک مملکت یک 500 نفر دوست پیدا شد، پس این را هم باید چی بسازیم؟ قانونی بسازیم. این اصلا مخالف منطق است، مخالف عقل است و متاسفانه که این در حقیقت یک تمدن جاهلیت است. تمدن نیست، یک جاهلیتی هست که به نام قانونیت بالای مردم تطبیق میشه. در غیر از او یک انسان عاقل و فهمیده هر قدر مجرم زیاد شوه، با وجود از این هم باید در مقابل مجرم اما تو قانونی وجود داشته باشه که جرم از بین ببره، نه اینکه او جرم به خاطر از اینکه او به یک واقعیت مبدل شده او را یک ارزش قانونی داده شده برش. تشکر. سوال دیگه برادر داشتن؟
با عرض سلام خدمت استاد محترم و حاضرین در تالان. در اسلام یهودیت، نصرانیت و همجنسگرایی چه حکم دارد؟ در اسلام، در یهودیت و در نصرانیت در کتابایشان که بخوانین، در کتابای در قرآن عظیمشان و در تورات یهودی ها با وجود ازی که تحریف شده و در بایبل نصرانی ها با وجود ازی که تحریف شده، لکن در عرصه از این کتاب ها همجنسگرایی، چی همجنسگرایی بین دو زن باشه و یا دو مرد باشه، این کاملا حرام، باطل و در این کتاب ها کسی که عمل انجام میده ده از حتی در بایبل میگه که کسی که عمل میکنه ای از رحمت الله و از امو سایه رحمت الله خارج میشه و به لعنت داخل میشه، یعنی در هر سه کتابی حرام و ناروا هست. سوال دیگه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام خدمت بینندگان برنامه 1400 سال و کارشناس محترم. سوال من ای هست که همه ما شما میدانیم که در کشورهای اروپایی و امریکایی امروزه همجنسگرایی و همجنس بازی بسیار رواج پیدا کرده و کشیشا ای را ترویج میتن، بسیار زیاد کشیشا و فیلم هایی که هست و مسائل دیگه ای که هست این را ترویج میتن، کشیشا مشروعیت میتن رواج میتن بسیار زیاد و فیلم هایی که در این باره بسیار زیاد هست. من میخواستم از کارشناس محترم این سوال رو داشته باشم که علت چی هست، علتی که امروز در اروپا و برخی از کشورهای امریکایی این مسئله رواج پیدا کرده، علتش چی هست، ریشه ای کار چی هست؟ با تشکر. دوستان عزیز، برادر ما پرسان کردن، سوالشانی بود که فعلا در اروپا و امریکا همجنسگرایی رواج پیدا کرده، یکی علت ازی چی هست و یکی کشیش ها و مسئولین کلیسا خودشان ایره مشروعیت میتن، ای جنایت و جنجال دیگه. بنابراین به خاطر همین موضوع را که سرش بحث بکنیم، انشاءالله بعد از یک وقفه در خدمتتان حاضر میشیم. بعد از وقفه جواب سوال برادر ما را تقدیمتان خواهد کردیم. دوستان عزیز و گرانقدر، علاقمندان عزیز برنامه 1400 سال، متاسفانه امروز در اروپا و امریکا عمل زشت، عملی که خالق متعال او را بسیار یک جریمه بزرگ بیان کرده، در کتابها، کتابهایی که کتابهای آسمانی هستند، در او هم حتی بعضی اوقات بعضی از تحریفات آوردن، لکن با وجود از این تحریفات هم وقتی کتابا را بخوانین میبینین که در کتابای از اونها هم این یک عمل زشت است. ولی امروز چرا یک کشیش، چرا یک مسئول کلیسا و یا چرا چند کلیسای با هم یک جای در یک کنفرانس را در امریکا میگیرن و بالاخره این عمل زشت مشروعیت میتن؟ اول اینکه چرا مردم به اوتو یک عمل زشت رو میارن و چرا برازی علاقه نشان میتن؟ به خاطر از اینکه هر سیکولر دموکرات، کسایی که علاقمند دموکراسی هستند و کسایی که سیکولر هستند، چی دموکرات های سوسیال دموکرات هستند یا لیبرال دموکرات هستند، اینا در حقیقت چون به خالق و به وحدانیت خالق و به احکام خالق تسلیم نیستند، درباره از اینا قرآن عظیم شان میگه که افرائیت من اتخذ الهه و هوا، آیا شما ندیدین کسایی را که معبود خود نفس خود گرفتن؟ اینا در حقیقت خدای خود نفس خود گرفتن. اینا کسایی که خدای خود نفس خود گرفتن، اینا در حقیقت از امو خواسته های نفسانی خود پیروی میکنن. نفس چی میکنن؟ نفس اماره به سو هست. نفس است که انسان به طرف بدی ها میکشانه. نفس است انسان به طرف شهوت رانی، نفس است انسان به طرف زنا، نفس است انسان به طرف همجنسگرایی، نفس است انسان به طرف شراب، نفس است که انسان به طرف مخدرات و نفس است که انسان به طرف الکل ایگپا میکشانه. تمام بدی ها را نفس بر انسان حاکمیت میکنه. اینا کسایی که حاکمیت الهی ترک میکنن، اینا در حقیقت حاکم خود شیطان ساختن و حاکم خود نفس خود ساختن. وقتی که نفس حاکمیت کرد، طبعا اعمال زشت چی میکنن؟ این اعمال زشت برشان چی میکنن؟ و زین لهم الشیطان اعمالهم، شیطان اعمال زشت بر از اینا زینت میبخشن. اول سوال اینجا پیدا میشه که
چرا کشیش ها با وجود از اینکه اینا خودم میگن که ما رهبرای دینی هستیم، اینا چرا این جرم و جریمه را مشروعیت میتن؟ اینا چرا از این عمل زشت پیروی میکنن؟ علت اساسی چی است؟ علت اساسی چی است که در آیات قرآن صراحتا الله سبحانه و تعالی میگه برای ما و شما، الله سبحانه و تعالی میگه که اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله، یعنی نصرانی ها احبار، احبار جمع حبر است، حبر عالم میگن و یعنی احبار علما، و رهبان راهب و راهبه را میگن، کسانی که ترک دنیا میکنن و در بین کلیسا میباشن. وقتی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم این آیه قرآن تلاوت کرد که اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله، یک صحابی مبارک عدی ابن حاتم نام داشت. عدی ابن حاتم این صحابی مبارک قبلا کریستیان بود، قبلا نصرانی بود و به دین مقدس اسلام مشرف شده بود. این یک سوال برش پیدا شد، یعنی فکر میکرد عدی ابن حاتم که چطور در قرآن میگه که اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله. گفته پیغمبر صلی الله علیه و سلم، شما میگین در قرآن عظیم الشان میگه که اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله، که نصرانی ها علما و متصوفین خدا چی ساختن؟ خداهای خود ساختن. ارباب جمع رب است، یعنی یار رب خود قرار دادن. گفت ما خبر از اونها رکوع نمیکردیم، ما خبر از اونها سجده نمیکردیم. عدی ابن حاتم تو تصور میکرد که البته اینمی که برای یک کس سجده بکنی، برای یک کس رکوع بکنی، به نام یک کس نظر بکنی، او رب تو هست و او معبود تو هست. به این خاطر او گفت ما خود برای رهبر و علمای خودی کار نمی کردیم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفت که آیا اگر امی احبار و رهبان و شما اگر حلال الله را حرام می کردن و حرام الله را حلال می کردن، آیا شما از اونا پیروی نمی کردین؟ گفتن بله صاحب، این کار را می کردیم. اگر یک کشیش حرام را بر ما حلال می گفت، ما اطاعت می کردیم. اگر یک کشیش حرام حلال می گفت، می افتیم بیخی صحیح است. پس از این خاطر ای آیت قرآن و مصداق ای آیت قرآن امروز هم است. اناله در کتابشان، در کتابشان چی است؟ همجنسگرایی حرام است و مورد لعنت قرار می گیرد. اما کشیشو پاپو یا چی میخیزن؟ یا جلسه میگیرن و سر از این رای گیری میکنن و بالاخره این عمل زشت چی میکنن؟ قانونی میسازن. اما آیت قرآن است که اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله، و این علتش اینمی هست که اونا از این چیز، از امو کتاب خود منحرف شدن، اونا عبادت الله را نمیکنن بلکه عبادت اونمو علمای خود میکنن. پس قانون هر کسی را که کس بالای خود تطبیق کرد در حلال و حرام و مشروع و نامشروع، و یا گفت که من فلانی کس برای ما ارزش ها را تعیین بکنه، برای ما مسلمان ها ارزش های ما را خالق متعال تعیین کرده، آنچه که خالق متعال برای ما گفته او را هیچ عالم حق نداره که تغییر بده. اگر هر عالمی بخیزه امروز ولو که صد عالم باشه و مثل کشیشا و را بگویند که همجنسگرایی جایز است، ای عالم خودش کافر میشه، از عالمگری خود خلاص، حتی ای کافر میشه. علمای اسلامی حق نداره. اما کشیشای از اونا به خاطر از این میکنن که اونا وقت مشرک شدن و کافر شدن، لقد کفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثه، به یقینا کسای کافر شدن، گفتن خدا سه خدا هست. اینا ادعای سه خدایی کردن به خاطر چی؟ به خاطر که یکی از همون بزرگایشان امی ادعا را کرد. و امروز اینمی حرام ها را برشان روز به روز اونا حلال میسازن و حلال حرام میسازن و اونا از اونا پیروی میکنن، در حقیقت اونا را معبودای خود قرار دادن. بفرمایید. کارشناس محترم، سوال دیگه که مطرح میشه در مورد همجنسگرایی است که برخورد ما، واکنش ما نسبت به همجنسگراها چی باشه؟ آیا ما کسایی که همجنسگرا هستن همیشان قتل عام بکنیم، بکشیم شان، از بین ببریم شان، دیگه نسل امی کسایی که معتقد به همجنسگرایی هستن دیگه کاملا نابود شوند؟ آیا میتونیم این کار را بکنیم یا کدام واکنش های دیگه داریم؟ از دیدگاه تشکر، از دیدگاه اسلامی اول خو الحمدلله در جامعه ما همجنسگرایی و قدر ترویج نداره، و اگر کدام کسی اگر همجنسگرایی میکنه اما تو پت تو پوشیده میکنه، اما تو اشکارا مثل که در کشورهای کفری هست، در اونجا در اینجا به اون شکل نیست.
انال او کسایی که همجنسگرایی میکنن، نصوص قرآن، آیات و احادیث است و علما احکام از اونا را مجتهدین اسلام بیان کردن که اونا در محاکم چی جزاها دارن. کسایی که مثلا جوان است، کسایی که محسن است یعنی ازدواج شدگی هست، و کسانی که مثلا ازدواج نکردن و اصلا در اسلام قبل از اینکه ایگپا باشه، اینمی احکام بسیاری از احکام به خاطر وقایه هست. از این خاطر اگر کسی را گیر میکنن، از این خاطر در افغانستان و در بسیاری از جاهای جهان اسلام که هستن، همجنسگرایی شکل عامی را که در اونجا به شکل عام است وجود نداره. اینال در اسلام پیش از اینکه امی عمل زشت رواج پیدا بکنن، مسلمان ها برای ازدواج تشویق میشن و زیادتر کوشش میشن برای اینا که برای جوان ها چی میگه، برای جوان ها وصیت شده که شما چی کنین، ازدواج بکنین، فنکحو، یعنی اگر یک نفر جوان میشه بالای ازی چی میشه، نکاح و ازدواج فرض گفته شده است. اینال تشویق هم زیادتر از در اسلام، کسی که ازدواج میکنه، کسی که اولاد میداشته باشه، کسی که دو تا دختر میباشه، پیغمبر صلی الله علیه و آله گفته کسی دو تا دختر داشته باشه ازدواج بکنه، دو تا دختر خدا بزرگ میکنه، مستحق جنت میشه. کسی که ازدواج میکنه، با پیغمبر صلی الله علیه و آله که کسی که ازدواج نمیکنه از امت من نیست، ان نکاح من سنتی، نکاح سنت من است، اگر کس نکاح نمیکنه این در حقیقت از امت بودن من میبرایه. بنا ان اسلام قوانینی را گذاشته، راههایی را گذاشته که انسان مسلمان با تطبیق از این راهها، از این اعمال زشت، ان شاء الله روز به روز اصلا نجات هم پیدا کرده. و ما الحمدلله هر جوان مسلمانی که به سن جوانی میرسه خودش ازدواج میکنه و اولاد میداشته باشه، و کسانی که همجنسگرا هم کدام تا هست، یک تا و دو تا در یکان قسمتی که هستن، اونا هم بعد از اینکه مثلا عمو جزاهای دنیایی و جزاهای اخروی از او را میفهمن، و طبعا یک مسلمان کوشش میکنه که از جنت الله محروم نشه و مستحق دوزخ نشه، ولو که اگر کدام علاقه مندی هم داشته باشه، به خاطر ترس از الله سبحانه و تعالی توبه میکنه و از این راه ها خود دور میکنه. یعنی در اسلام بسیار راه های وقایوی وجود داره که الحمدلله امروز مسلمان ها در این قسمت دست بلند دارن و اسلام اونا را به طرف نیکی ها و خوبی ها تشویق میکنن. دوستان عزیز، همجنسگرایی یک عمل زشت است، عمل قوم لوط است. الله سبحانه و تعالی همجنسگراها را در قرآن گفته که بر از اونا سخت‌ترین عذاب برشان داد، و عذاب چی بود؟ از آسمان بالایشان سنگ بارید. از این خاطر کسایی که به شکل علنی و به این شکل که میخوان همجنسگرایی را رواج بتن، ان شاء الله تعالی عذاب الهی سر از اونا هم نازل میشه، سنگ سرشان میباره. یکی از سنگهای خطرناکی که میباره او چی هست؟ همین مرض HIV هست. امسال ما و شما میبینیم که کسایی که به این مرضها مبتلا هستن، به خطرناکترین مرضهای مبتلا میشن که بالاخره خودشان از همین عمل میگروزن، و امروز اونا بسیار در خوف هستن، زندگی میلیون ها انسان از بین برده و نابود کرده. دوستای عزیز، الله متعال برای ما و شما توفیق نصیب بکنه که کار بکنیم که دور رضایت الله هست، و از کارهایی که سبب گمراهی ما میشه و یا گمراهی دیگر ها میشه، و الله رجوع بکنیم که پروردگار متعال ما را تقوای واقعی نصیب بکنه تا از اعمال زشت نجات پیدا بکنیم. دوستای عزیزی بود برنامه امشب 1400 سال، تا برنامه بعدی که باز هم در خدمت شما دوستای عزیز قرار میگیریم، شما را به خالق متعال میسپاریم و سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.